با نام یاد خداوند بزرگ، سلام به شما محسنین گرامی، بیننده های نهایت محترم. 13 قسمتی از مضمون طراحی لوگوی دو قرار داریم. در اینجا هم روی معیارهای لوگو به شما معلومات خواهیم داد. 28 لوگو کپی نباشند، یعنی ما باید لوگوی ما چی نباشد؟ کپی نباشند. یکی از معیارهای لوگوی هستند که معیارهای لوگو 28 کپی نباشند. چه شکلی؟ شما باید در اول مطمئن شید که لوگویی که طراحی میکنید مشابه لوگوی کمپانی های دیگر نبوده و در عین حال منحصر به فرد و دارای طرح خاص و جدید باشند، به تجارت شما هویت بصری خاص میبخشند. ما سه موضوع خیلی مهم است که یک لوگوی کپی نباشم. اول اینکه شما وقتی طراحی لوگو رو میخواین بکنید، هیچگاه از روی یک لوگو کپی نکنید که چی اون لوگو رو مستقیم شما برین نامش تغییر بدین، یک کمپانی که خودتان میخواین انجام بدین و چی تلفیق دو لوگو رو بکنید، هر دوش کپی هستم. دو، شما یک لوگو رو از ذهنتان، از فکرتان کار میکنید، اما اون لوگو در یک نهاد معتبر مثل از او یا شبیه از او قطعا ساخته شده. اینجا هستن که وظیفه شما محسنین گرامی است که بارها لوگوها را ببینین، کتابهای در مورد لوگو را مطالعه داشته باشین، که لوگوهای مختلف وقتی ببینین قطعا سر میخورین. اینجا هستن که شما تفکیک میکنید که لوگوی اشتباه کار نکنید. تنها شما نیستن، در دنیای امروز خیلی شباهت های هم میرسه، اما در مسئله خیلی مهمتر است او چی است که کسایی که در این راستا لوگو تحقیق میکنه، اونا مطالب نوشته میکنه، تفکیک میکنه که لوگوی کپی چی است، لوگوی اصل چی است. اگر در اینترنت جستجو بکنیم، در اینجا ما لوگوهای تقلبی یا فیگ بسیار زیاد میبینیم. مثلا در اینجا یک شبکه مستند امینی لوگو رو داره و عین از این فقط تصاویر فرق رنگ فرق کرده که شکل یک مو هستم. اینجا پاسیفیک لینکس هم این نشانه داره. و یا مثلا طور مثال یک نمونه دیگر هم به شما به معرفی بگیرم. فرض بگیرین در اینجا یک کمپانی هایی که این شکل لوگو کار کرده و یه آمده عین از تقلید کرده، فقط تفاوت اینا چیه؟ تلفیق هستن. قصدن اولا این لوگو بوده، بعد این لوگو رو کار کرده. یا گذشته از که بیمه مای ایران با این نشان کمپانی هم شباهت هایی داره. اینجا هستن که اینا یک کار اشتباه هستن. یا مثال دیگه، مصباح با آرلا دو کمپانی متفاوته، اردوش یک شکله. ممکنه آرلا اول بده یا مصباح اول بده، ما روی کار نداریم، اما آمده یه اردوی از صرف یک دونه گل اضافه کرده، اینجا آرلا نوشته کرده که کپی از مصباح بوده یا مصباح از آرلا تقلید کرده. هدف در اینجا آموزشی است که شما اشکالات مد نظر بگیرین که هیچگاه لوگوی کپی کار نکنین. با آن هم که لوگو را اگر تغییرات نشه میرین، اما او کپی هستن. بحث بعدی ما چی هستن؟ قسمت 28 یعنی 28 خواندم، 29 طرح لوگو باید نوع فعالیت کمپانی شما را به بیننده بفهمانند. سعی کنید طرح بیش از حد آشکار و قابل فهم نباشند که بیننده در نگاه اول آن را تشخیص دهند. مثلا استفاده از طرح دندان برای طراحی لوگو یک دکتر دندان خیلی مناسب نیست. شما وقتی که اینجا میگم طرح لوگو باید فعالیت کمپانی نشان بده، 29 طرح لوگو اینجا یک بحث داره که مگر شما لوگویی که طراحی میکنین باید فعالیت کمپانی نشان بده. کمپانی هست در بخش کارهای فرهنگی، قلم، کتاب، خب به هر حال شرکت یا مثلا یک شفاخانه است در بخش دندان، شما اتومات این ذهن میشه که باید یک عکس دندان به این شکل بکشین. این زیاد جالب نیستن.
میتونن امی دندان به ساختارهای مختلف فرض بگن شما بتونن که طور مثال در اینجا به این شکل یک الماس گونه طراحی بکنین به این مفهوم نام دندان پزشکی هست به نام الماس شما میتونین این نشان شباهت با دندان داره اما مستقیم دندان نمیتونه باشه اگه قرار باشه که هر بخش اما حالت طراحی کنه فاجعه نیستن یک شفاخانه در بخش گرده فعالیت داشته باشن او به اما خود گرده رو مستقیم لوگو بسازه خیلی بد است یا یک شفاخانه در بخش عقلی و عصبی او به نشان علامت کنه یک دانه مغز انسان بانه بدتر از او یا یک دیوانه رو بانه که اونجا اما قیافه بسار خشین داشته باشن این لوگو نشد این فاجعه است در این لحاظ ما نهایت تلاش بکنیم که در قدم اول مستقیم یک بیننده متوجه نشه که چی هسته یک مقدار که دقت میکنه باز متوجه شوه نهایتا تلاش شوه نشان ها و لوگو ها نماد ها به کار برن ما بارها شاید تکرار باشه که از کمپانی اپل یاد میکنم که نشان سه بسته هیچ وقت او یک قطعات کمپیوتر کار نکرده یا مثلا بسیار کمپانی های دیگه هسته که تولیدات مختلف داره زیر مجموعه از او خیلی بخشا کار میکنه اما او مستقیم اما بخشی که تولید میکنه او را نشان چی کار نکده او یک علایم یک مفهوم یک سمبول کار کرده زیر نام از او سمبول فعالیت های داره در قسمت معیار های 28 و 29 را کار کردیم میگیم که دیگه چه معیار های مانده که اونا را یکی پشتری هم ادامه بدیم میمونه قسمت دیگه که یک معیار دیگر به شما به معرفی بگیریم شما بتوانید قوانین را بشکنید چطور قوانین را بشکنیم یک لوگو حتما نباید ارزش های کمپانی را بیان کند مشتری ممکن است به دنبال سمبول لوگوی با معنا باشند اگرچه این موضوع کمی غیر معمول است اما امکان وقوع آن وجود دارد به نظر ما اشتباه نیست هر چیزی که برای شما کارایی دارد میتواند مورد استفاده قرار بگیرد شما میتونید که در قسمت سیوم خود یعنی یک چی داشته باشین قوانین شکنی داشته باشه قوانین شکنی اینه مگه که برای شما کسی پیشنهاد کرد که دور نماریم که پراگنده نشه از ذهن شما که برای من یک دکتر دندان هستم برای من نشان دندان بکش شما برای شما میگه که دکتر محترم بیا یک قوانین شکنی کنید او مگه چیه؟ مگه که شما نام امین دواخانه چه امین شفاخانه دندان شما یا ماینه خانه دندان شما اما بخش شما که دندان هسته چی هسته او میگه مثلا طور مثال صحت بسیار خوب گوشید صحت ما میگم برشان بگم که خیلی خوب هستم شما بیم امین سنت شکنی بکنیم قوانین شکنی بکنیم دیگراخ و درست هسته برای دندان پزشکی یا بخش که کار دندان رو میکنه همیشه از دندان استفاده میکنه شما صحت یک بار ذهن شما چک کنیم که ما چی بکشیم که برای صحت خوب باشم خب مثلا میتونیم بگیم که سیب بسیار ساده برای شما بگیم که دکتر عزیز بریم یک سیب ما به این شکل کار میکنم به این شکل و ساختارهای مختلف بریم میتونم اینه نشان شما میکشم یا گذشته از که خیلی ساده صحت میتونیم که امی یک شعاع نور به شکل نور باشه یا میتونیم که این هم نمونه هستن اینه این قطعی نیست که یا میتونیم که یک الماس بکشیم این میتونه خود صحت باشه اما تو شفافیت و زیبایی میتونه یک گل باشه اینجا هست که بسیار لوگوها را اون چیزی که کار میکنه عملا اما چیز نکشین نهایتا شما مفهومی کار بکنین قسمت 31 به خواست مشتری طراحی نماین بحثی که خیلی امروز روی از توجه میکنه خواست مشتری توجه کنید خواست چگونه طراح و مشتری ممکن است هرگز رو در رو قرار نگیره یعنی مستقیم نبینه یک دیگر از رای دور با هم دیگر رابطه داشته شد خصوصا در دنیای امروز تکنولوژی که یک طراح ممکن است در بیرون از یک کشور باشه
یک طراح حرفه‌ای باید نظرات شخصی خود را کنار گذاشته مطابق خواست و سلیقه مشتری عمل کنند. فرض بگیرید که ما در افغانستان هستیم و شما محسن گرامی افغانستان هستیم، دورم نماریم، زیادتر در امی ما حول، یک کسی از پاکستان بر شما فرمایش میده، ممکنه او افغانی باشه یا پاکستانی باشه، از ایران یا از چین، مگه ما یک لوگو کار داریم که او لوگوی ما کاربار زعفران در افغانستان میکنه. شما برای ما بین افغانستان و ترکیه خرید و فروش زعفران میکنیم، شما یک لوگو کار کنیم. در اینجا یک بار از خود نفر میشنوی که خب من لوگو رو جور مون مشکل نداره، شما چه چیزها را فرمایش میتین؟ فرض مثال بسیار ساده در اینجا عملا کار میکنیم با شما. اولا نام پرسان میکنیم که خود نام کمپانیتان چی هسته؟ قطعا میگه که هر چی باشه، مثلا افغان ترک زعفران، افغان ترک، فقط کلمه افغان ترک یا یک نام دیگر یا زعفران یا هر چی که هستن دیگر. از این پرسان میکنیم که به چی زبان باشم، نام خواندیم به چی زبانی، او میگه که به زبان پشتو و ترکی باشه، به زبان فارسی و ترکی باشم. دو، قسمت سوم، چه ساختاری باشم. اصلا ساختارها رو داریم، میتونه مربع باشه، دایره باشه، مثلث باشه، میتونه غیر از اینا یک ساختار دیگه داشته باشه که هندسی اصلا نباشه، به شکل برگ گونه باشه. این بود ساختار. موارد دیگه پرسان میکنه که چه عناصر کار شده. چه عناصر استفاده شده؟ او میگه برای ما، میگه که ما در مورد افغان ترک تولیدات چی داریم؟ از افغان ترک فرض مثال مد نظر نمیگیریم، تولیدات پی وی سی رو میگیریم، همی پنجره و کلکی رو دروازه هستم، مثلا افغان ترک پی وی سی، میگم که چه چیزا باشه. او برای ما میگه که ساختارها شکل یک چوکات باشه، این چوکات میتونه دروازه باشه، این چوکات میتونه کلکین باشه، این چوکات میتونه که ساختارهای مختلف به خود بگیره. خب این چوکات مد نظر گرفتیم، فرض مثال به این شکل یک چوکات به این شکل مد نظر گرفتیم، افغان ترک، طور مثال افغان ترک، اگر اینجا یک نمونه طراحی بسیار ابتدایی هم کار میکنیم، اینجا به این شکل یک چوکات اگر مد نظر بگیریم به این شکل، این رو نگاه کنید، بسیار ساده یک شکل چوکات گرفته، یعنی این میتونه ای باشه افغان و این میتونه افغان ترک، یک نمونه فرض بگیریم. بعد از او میبینیم برایشان ما پرسیم که خب عناصر از چوکات استفاده کرده چی رنگ باشه؟ چهار، او قطعا یک رنگی خوش داره که اصلا این رنگ معیاری نیست، یعنی شما ببینید که یک رنگ انتخاب میکنه که او رنگ در اینجا نمیخوره، برایشان میگه که نه این رنگ یعنی مفهوم معنا رو داره، شما لطفا از این رنگ استفاده نکنین. پس موضوع فوند میه، او میخواد که چند فوند استفاده کنه، بی نازنین استفاده کنه از فارسی، تیتر استفاده کنه از انگلیسی و ترکی. اینجا هست که ما باید نهایت تلاش میکنیم که فونت و رنگ هم مطابق میل از اون. و موضوع ششمی چی هستم؟ چیزی که خیلی مهم هستم، این خود همین سال تاسیس. سال تاسیس هر از گاهی ممکنه لازم شود و گذشته هست که هفتم میتونه که خود شکل و فونت یک جا باشه، جدا باشه. اینا بحث هایی هسته که ما اگر هر از گاهی که به این شکل لیست کنیم
بالای 20-30 لیست بسیار طویل میشه که هر کدام شما از طرف مقابل که او عبارت از مشتری باشه میخواین اونا یک نظر میده، باز نظر از این مد نظر گرفته بهشون یک راهگشام تعریف میکنید، میگه که شما نوشته کردید به 3 زبان بسیار بیروبار میشه، اگر فارسی، پشتو و ترکی باشه خوب هستند که امی به زبان انگلیسی باشه که شامل حال همه باشه، یا از زبان ملی افغانستان یک از زبان ها رو بگیرید، پشتو ترکی باشه یا فارسی ترکی باشه ساختار شه. اون میگه که برای از من یک دایره مثلث بکش، برای شما میگه نه دایره خوبتر هستن، عناصر که استفاده میشه، رنگ ها، اینا را اول نظر از اون میگیریم به خاطر که ما برای اون نفر مشتری کار میکنیم، بعد نظر خود شامل حال از اون میسازیم، اگر قناعت کرد خوب، نکن ما ناگزیر هستیم که بعضی معیارهای واقعی را که در یک لوگو سازی هست مراعات نکردیم و را به طرف مقابل گوشزد میکنیم، قبول نکن، به خواست دلشان ما میتونیم که طراحی کنیم. از حوصله مندی شما در 13 قسمتی از مضمون طراحی لوگو سپاس و تشکر، موفق و معید باشید.